बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मासरीन अजीज़ खुश आमदीन बा मज़मूनी ऑपरेटिंग सिस्टम و امروز که هست لکچر فکر میکنیم پنجم لکچر است. در کلاس گذشته صرف و لکچر اگر یک دفعه تکرار بکنیم ما شما که کار کردیم درباره ملتی ورسز مونو پروگرامینگ آپریٹنگ سیستم صحبت کردیم. بعض یک پریکٹیکل مثال کار کردیم که مثلا اگر مونو پروگرامینگ باشه چقدر سی پی یو وست میشه، اگر ملتی پروگرامینگ باشه آپریٹنگ سیستم باشه سی پی یو که وقتشان اصلا سی پی یو وقت چقدر وقتشان وست میشه. فرموله اصلا این است که سی پی یو یوتیلایزیشن اگر شما پیدا میکنین شما که هست سی پی یو تایم که هست سی پی یو که چقدر تایم میباشه شما سی پی یو تایم رو میگیرین و او را چی میکنین؟ او را شما تقسیم میکنین با توتال تایم. ale total time چی هست؟ total time is actually IO time plus CPU time. CPU time و IO time که شما جمع بکنین او را میگه total time. شما CPU time divided by total time multiply by 100 you will get the CPU utilization time. That in this example, so the total utilization time of CPU is 20%. So meaning that 80% time of CPU is wasted in mono programming operating system. اگر mono programming operating system باشه یک خدر چی میشه؟ waste میشه. Now اگر شما میخواین که CPU wastage پیدا بکنین فرموله ای است که IO time شما تقسیم میکنین با total time. سیا کنین وقتی که CPU utilization پیدا میکنین شما CPU time تقسیم میکنین با total time. وقتی که شما CPU wastage پیدا میکنین شما IO time تقسیم میکنین با total time. multiply by 100 you will get the CPU wastage time 80%. मतलब ये है कि the mono programming operating system CPU بسیار زیاد چی میشه waste وقتش بسیار زیاد waste میشه. تقریبا در یک پروگرام که هست یا در یک پروسس که هست تقریبا 80% وقت CPU چی میشه waste میشه و CPU idle میباشه. صحیح است. باز ما شما این مثال کار کردیم که the multi programming operating system است که the multi programming operating system شما دیدین که پیش ما که هست process 1, process 2, process 3, process 4. So we had 4 processes. 4 تا process ما شما داشتیم. ما شما که از این process CPU utilization پیدا میکردیم سعی کنین CPU time آله که هست اگر 4 process هست طبیعی است که multi programming operating system که میباشه خو از نام معلوم میشه که more than one programs can be run. more than one program can be run. شما میتونید که از یک تا زیاد پروگرام رن بکنین. خب P1 اینجا هست P2 P3 P4 کلش شما باید جمع بکنین چون CPU times است و یعنی که هست به CPU نیاز داره اینجا براتون نمیشه شده سیا کنین میبینین CPU یعنی کمی کلر اگر به نظرتان میمو بلو واری کلر که هست this is actually CPU time. The red color is actually the IO time, right? So you need to divide it by total. CPU time که شما جمع میکنین 12 و 6 18 4 22 22 8 30 تقسیم total time. total time مطلب یہ است که تای نمیجا از اینجا شروع خو که شما اینجا کنفیوز نشوین. از اینجا شروع که شما شروع کنین و ایرا کاونت بکنین تا اینمی جایی که هست EC شده EC هست و پس اینمی 6 تا اینمی هست که امرای ای که هست امرای چی جمع میشه؟ امرای CPU جمع میشه که total time شوه 6 است total چند میاد 36. شما اینمی که هست سی با تقسیم 36 میکنین و پس از او ضرب چند میکنین شما ضرب شما 100 میکنین که پرسنتیج براتون بگه که چند پرسنت CPU یوتیلایز شده. در این مثال شما ببینین 83.33% یوتیلایز شده و در پریویس مثال که ما شما در مونو پروگرامینگ کار کردیم اوجا تقریبا CPU یوتیلایزیشن 20% بود. علی 20% شما ببینین و شما که هست more than 80% ببینین چقدر زیاد تفاوت آمد. مطلب یہ است که برای ما شما ملتی پروگرامینگ آپریٹنگ سیستم خوب هست که وقت سی پی یو چی نشوه وقت سی پی یو ویست نشوه و سی پی یو که هست مکزیمم یوتیلایز شوه. Right? So this was a little bit recap of the previous lecture and today we are going to start our new lecture which is almost related to multi-programming operating system. The multi-programming operating system क्या है? इम्रोज लेक्चर हम इर्तिबात है, right? Okay.
The multi-programming operating system क्या चाहिए एक मेगा कि in multi-programming CPU sits idle only when there is not job to be executed. मतलब अगर हिच job न बाशा दो हालत ये condition दादा मेगा अगर job न बाशा बाज idle में बाशा मतलब user क्या है हिच कुदाम process न दादा किरण बकरा इनमें एक हालत CPU idle में बाशा. Otherwise CPU is working continuously in a multi-programming operating system, right? Okay, multi-programming operating system क्या सा at this stage we say that at this stage multi-programming operating system is done in two ways. मौशुमा पेजिंग तानु शुरू करें that is something else. So multi-programming with fixed partition and multi-programming with variable partition. एक fixed partition is एक variable partition is. And we are going to do a practical example in fixed partition in one lecture, and then in another lecture we will be doing multi-programming with variable partition, which is a bit different from a fixed partition, right? एक ऐसा एक मिसाल दा इनमें दूसरा में कोनी अवल के हाथ से शुमा fixed partition अभी भी नहीं कि एक ऐसा multi-programming operating system चिरकम कार में कोना शुमा ये भी नहीं दई अवल खुयस कि the fixed partition बाशा या variable partition बाशा अमु प्रोसेस क्या है या प्रोग्राम क्या है वो contiguous है. Contiguous मतलब ये you cannot break the process into pieces. मची गुफ्तीम वाते कि शुमा नमितानिन की प्रोसेस तकसीम बकरें मसलन एक प्रोसेस वो 8 MB था शुमा नमितानिन की 8 MB तकसीम कुनिन 4 MB दरेम द एक जेस्ट्रो शवा 4 MB दरेम द दिगा जेस्ट्रो शवा सैसा. So okay, remember this point. E point क्या है ई बाय दिया देता भाषा सैसा ई both fixed partition and variable partition both are contiguous. Contiguous mean continuous. You cannot break it. It should be in a series. Okay. Now look at this. E क्या है RAM has व EM क्या है ची है एक RAM has. Both are RAMs. यह मौशुमा बरिशांची में एक memory. सैसा ये memory में गुफ्ता मिशा व RAM में बरिशान गुफ्ता मिशा एक RAM ही है व एक RAM क्या है इनमें है. मगर सिर्फ मी ख्वाहिम की the fixed partition are कार बुकुनिम सैसा the fixed partition बरितान कार में कुनिम पर्स जुबाज मौशुमा मेरिम बा variable partition. Okay, the fixed partition शुमा एक चीज़ नोट कुनिम the fixed partition वक्त की fixed partition बाशा number of partition are fixed. Number of partition are fixed. ई fixed में बाशा पीश है कि एक प्रोग्राम ची शवा ई जब आया अवल चीज़ बात शुमा बदज़ीन इतान ची बाशा कि first point is the number of partitions are fixed. If fixed us says the number of partition are fixed. मतलब ऐसी चीज़ है मतलब ये इसके खूब गोश को नहीं जाके this is a little bit technical part. यही कमें technical है शुमा गोश को नहीं पीछ ऐसी कि as hard disk शुमा एक हर चीज़ से करें अगर चीज़ ऊपर में भाषा शुमा में फैमिली इधर कुदाम चाहिए में भाषा दरेम में भाषा अगर चीज़ क्लोज में भाषा उधर हार्ड डिस्क में भाषा राइट. नाउ मसलन शुमा अगर वर्ड हर रकम प्रोग्राम की भाषा उनके ऊपर में भाषा उधर हार्ड डिस्क में भाषा दरेम हिच चीज़ नहीं बिदुन एज ऑपरेटिंग सिस्टम वक्त कि शुमा यह प्रोग्राम पेश ऐसी किरण बुक इन द फिक्स पार्टीशन ये क्या है ये रेमा पार्टीशन में कोने से कोने ये रेमा से यानी इज ऑपरेटिंग सिस्टम है. We don't know how much space is given to the operating system at this stage, but operating system is mounted on top. Either top RAM में बाशा की इजा अच्छी में कोना इस्तेफादा में कोना अजी space. Now, व RAM के हास्ता the variable the fixed partition क्या हास्ता RAM in a mixum partition जो में सेकुनिन एक partition है 4 MB sization हास्ता वही दिगा partition है 4 MB sization हास इदिगा partition is 4 MB sization is इदिगा partition is 4 MB है वो इदिगा partition है 4 MB sization है मतलब ये इसकी शुमारे में पेश है कि शुमा चिकुनिन इजाबिया प्रोग्राम लोड कुनिन रेम बायत partition शाव मुकम्मल मुमता खाली से ई partition अच्छी है ई partition खाली है एक किस्म है कि मसलन मैं शुमा बा उतल में रेम बहुजा क्या है पिज़्ज़ा ऑर्डर में कुनिन बस अजुचे की पिज़्ज़ा मेरा उना पिज़्ज़ा क्या है बचार या बशाश हिस्सा किची में कोना तकसीम में कोना कटर उना मीगिरा मुवाटर उरा तकसीम में कोना बरे मौशुमा मेरा तैयार कट में बाश मौशुमा उरा चिमे कोनी बस में खोरे ये में किस्मस के रेम पेश है कि एक प्रोग्राम इजाबिया
این پارتیشن جور کرده. نه شما خوب گوش کنین که دی مشکل چی هست و دی که هست خوبی از چی هست. No, one point is कि the number of partition are fixed. If fixed में बाशा. दूसरी is कि the size of partition may or may not be fixed. The size of partition may or may not be same. مثلا दूसरा point is कि the size of partitions may or may not या मतलब चीज़ सा be same. इस शायद same बाशा व शायद ये क्या है same نباشه. از این مطلب چی هست؟ الان ببینید شما کمی توجه بکنین که ما اینجا کار بکنیم براتون. او این رو فهمیدین که فیکس است. اینجا گفت که the size of partition may or may not be same. مطلب may اگر same باشه چه کنین؟ 4MB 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 4MB. یعنی اینجا چی میگه؟ این سلات میگه. دره میره چی میگه؟ سلات میگه. ان شاء الله باز پسندتر ما میخوانیم این ترمز که است فرق میکنه. ممتاز. At this stage you need to understand that these holes are called slot, free slot. ای fixed است یا نیست. خو اینمی چیز که هست ای fixed ای که هست ای implement شد که the size of partition may or may not be same. مطلب may مطلب ای same است. ای دیگه که هست احتمال ازی است که same باشه. شاید که the fixed partition اقسم باشه. مثلا اینمی که هست this is شما تو فکر بکنین که ای 2MB است. چند MB است؟ 2MB اگر ما بگوییم برایشان. خب ما پس نمیشته میکنیم ای 2MB است این اسپیس و ای که است اگر بگوییم ای 4MB است. حالا فرق میکنه یا نمیکنه؟ و ای که است شاید که است 8MB باشه و پس این اینجا پایین که است 4MB آمد. سه است یا کمی از اگر فرق شوه ای 8MB و پایین که است 2MB شوه. شما اینجا ببینین ما اینجا گفتیم که the size of partition may or may not be same. شاید یک قسم باشه که کل سایزای از این سلاتا سیم باشه در fixed partition و یک قسم میایه که مثلا سایز از این که هست 2MB است، از این که هست 4MB است، از این که هست 8MB است و از این که هست پس 2MB است. شما میبینین یک قسم ممتاز. یک چیز شما نوت کنین که the number of partition are fixed. این fixed است پیش از پیش 1 2 3 4 5 ایجا هست 1 2 3 4 ایجا هست. مطلب fixed است. fixed مطلب یہ است که unchangeable. ای change نیست. ای fixed است. now اگر مثلا ما یک قسم بکنیم که اوجم 5 شو ایجم صرف اون کنفیوژن از بین بره. مثلا این که است 2MB اسپیس که است سلات این هست ممتا فیکس می باشه. شاید کل سایز سلات یک قسم می باشه. شاید که هست فرق بکنه. ممتا the number of partition are fixed. پیش از اینکه یک پروگرام رن شوه باید ریم که اپریتینگ سیستم که هست اموریم پارتیشن جور میکنه. این یک قسم است. ایرا مثال اگه یک قسم بگویم که مثلا با هتل که شما میرین پیزا آردر میکنین بعضی واتر میگن که بیادر امو شما ایرا کات نکنین. سیاسا شما که هست او را کات نکنین امو کات را بیارین ما خود میجا کات میکنیم. باز که میارا بعضی یک رفیق تانه میگن که شما چکا میخورین او میگه که ما مثلا اگه ایرا بگویم که ای پیزا هست سیاسا باز شما رفیق تانه میگن یک نفر میگه که ما کم میخوریم او را شما کم میتین. یک نفر که هست او کمی زیاد میخوره باز او که هست ولی ما خود زیاد میخوریم او را باز شما زیاد میگین که برو تو اینمی قدر بخور. مثلا او را شما میگین که شما که هست یک قدر بخورین. یک دیگه هست او میگه که ما کم میخوریم باز او را می قدر میتین. یک زیاد میخوره یک کم میخوره. اصلا خب پیزا که هست یک قسم ختم میشه. خب ما بریتن یک مثال دادیم. but still the size of partition که هست او چی می باشه؟ او فیکس می باشه. سه remember one thing که او چی می باشه؟ او فیکس می باشه. اوکی. now دیگه که هست سیو پوینت است که contiguous allocation in spanning is not allowed. صحیح است؟ این چی است؟ allowed نیست. contiguous allocation in spanning is not allowed. مطلب یہ است که یک پروگرام هست او مثلا او پروگرام for example that is 8MB یک پروگرام هست و اینمی 8MB پروگرام اگر مثلا شما از هارد دیسک لود میکنین یک قسم شما نمیتونین که شما ایجا بیاین 4MB را ایجا جای بجای بکنین 4 ایجا جای. so this is not possible in contiguous partition. وانا ده امکان داره سیاس که 8MB جای است اگر ایجا پر باشه باز شما نمیتونین که ایرا تقسیم بکنین. remember one thing سیاسا ایرا شما نمیتونین که ای کارا بکنین
اگر فیکس پارتیشن باشه و دهی که هست اگر the size of the partition are same or different but you cannot do this. سه است این پوینت ما برتان اینجا نمیشته میکنیم که از زیادتان نره. سوم پوینت که هست مهمی است که contiguous allocation سه است allocation مطلب این هست که spinning is not allowed. Spinning mean to شما split the program into pieces. Spinning is not allowed. سه اینو یادتان باشه. این سی پوینت که هست اگر مثلا سایز یک پارتیشن سیم باشه یا فرق میکنه ایره شما نمیتونین. سه است که دهی دست بزنین. اوکی now we are moving علی یک پروگرام چی رقم لود میشه دریم که هست و او مثلا اینمی اگر پارتیشن که هست فیکس پارتیشن باشه پروگرام که هست او چی رقم کار میکنه لود که میشه دریم چی رقم جای میگیره. اول دی مشکلات چی هست شما مشکلات ببینید اگر ما دی کار بکنیم that's totally same فرق نمیکنه. ما مثلا میایم دی کار میکنیم اوکی دی که کار میکنیم اول است که یک پروگرام هست او پروگرام مثلا یک پروگرام است او 2 MB هست. چند MB است؟ 2 MB پروگرام است شما میخواین کی را چی کنین رن بکنین. 2 MB پروگرام است و شما میخواین کی را رن کنین. مشکل دی چی است؟ خب نو 2 MB پروگرام اگر بیاید 2 MB پروگرام مثلا دی نمیجا یعنی 2 MB شما وردین 2 MB let me just یک دفعه شما صبر کنین که ما براتون ایجا اما 2 MB ایجا نمیشته کنیم که 2 MB پروگرام ایجا آمد یا پروسس ایجا آمد. خب پروسس که 2 MB آمد نمی کلی سلاٹ چی میکنه سلاٹ میگیره و هیچ کس نمیتونه که دی سلاٹ یک دیگه پروگرام بیاره. حالا خود جای نیست 2 MB جای از 2 MB یک پروگرامی چی شد لود شد. نو پس از یک دیگه پروگرام که هست او پروگرام مثلا اون 2 MB هست چند MB است 2 MB است. این دون پروگرام که هست یا مثلا پروسس شما رن میکنین این پروسس خودشان هم 2 MB است. شما ایره ایجا لود میکنین کدام جای لود میکنین دنیم ایجا لود میکنین. خب چی میشه ایجا که هست تقریبا 2 MB سپیس یوز میشه و 2 MB سپیس که نمیجا هست علی اکس ماس که اینمی 2 MB سپیس که شما یوز کردین اینمی 2 MB دیگه هم چی میشه 2 MB دیگه هم یوتیلایز میشه. مطلب این است که شما نمیتونین که اینمی پایین که 2 MB سپیس فارغ است شما اینجا چی یک دیگه پروگرام بیارین. این سپیس چی شد ویست شد. اینا ما شما چی میگیم اینا ویست میگیم. این سپیس که هست از بین رفت از این استفاده نمیشه. سه است از این چی نمیشه استفاده نمیشه. یک مثال دیگر میگیریم باز براتون میگم که مشکل چی است. یک دیگه پروگرام است مثلا او را شما میارین او 4 MB است. چند MB است 4 MB یک پروگرام شما دیگه رن میکنین شاید ورد باشه اکسل باشه هر چیز که است یک پروگرام است. اما 4 MB که شما اینجا بیارین اینجا 4 MB سپیس که هست او کنزیوم میکنه و 4 MB سپیس دیگه که هست او چی میشه و دیگه 4 MB که هست او شما نمیتونین که از این استفاده بکنید. مطلب او از بین میره. سه است او یوتیلایز میشه. خب اینمی مکمل جایی که اینجا هست let me take this one این مکمل جایی که هست اینجا سلاٹ مکمل سلاٹ کنزیوم میشه. الان که ما اینمی جا پایین سپیس داریم ما اینمی 4 MB فارغ بود. خب او سلایت که هست او چند بود و چقدر بود او سلایت او 8 MB بود. 4 MB یوتیلایز شد 4 MB ویست شد. اینمی تایم که اینجا ویست میشه سپیس که اینجا ویست میشه اینمی میگه اینمی ویست آف سپیس که هست ایره چی میگه ویست آف سپیس میگه. اینجا ما براتون اینمی دیس ادوانتیج ازی چی هست اول دیس ادوانتیجشان هست internal fragmentation. تکنیکلی ایره چی میگه internal fragmentation. مطلب این است که انا سعی کنین اینجا جایی که هست ویست شد سپیس ایجم سپیس ویست شد. حالا که برای ما 2 MB نیاز بود. خب مشکلی بود که پیش از او پارتیشن کرده بودیم و ایجم پیش 8 MB پارتیشن کرده بودیم 4 MB که آمد جای 4 MB را گرفت دیگه که هست چی شد ویست شد. این مشکل که هست ایره چی میگه internal fragmentation. این مشکل میگه انشالله این مشکل باز حل میشه چی رقم حل میشه او را باز انشالله ما شما میبینیم. نو دیگه است که یک پروسس می انا سعی کنید در این حالت یک پروسس می او پروسس که هست مثلا 8 MB است. چند است 8 MB یک پروسس می. اگر 4 MB بگویم مشکل نیست همون تا 8 MB یک پروسس آمد. اینمی 8 MB پروسس شما در کدام جای بجای آیا هیچ جای هست نو
because there is 2 MB space. Can you allocate it at this? No, there is 2 MB. So if you take an example of this RAM اگر شما میکنی ما از این استفاده میکنیم still چه کنیم partition چند است 4 MB 4 MB 8 MB هیچ چی نمیشه شما نمیتونید که این پروگرام ران بکنید. اگر شما میگید که مثلا نمی 8 MB رو ما به 2 تقسیم میکنیم خب اینجا گفتیم براتون که contiguous باید باشه. You cannot divide a process into parts which is اون چی میگیم spanning is not allowed. او ده یک هست the fixed partition او اجازه نیست و یک operating system نمیتونه که بکنه. خب دیگه مشکل دیگه چه مطلب شما پروگرام اگر سایزش زیاد باشه او رو شما نمیتونین که رن بکنین. سه است. دویم مشکل دیگه است که ما شما رو میگیم که limitation سه است in process size. Limitation in the size of process. دیگه مشکلی هست the fixed partition. اگر سایز یک پروسس کلان باشه زیاد باشه و نمیتونین که شما رن بکنین چون رمی قسم پارتیشن شده که وجه جایی نیست. سیاسه مثلا در صنف که چوکی هسته و چوکی که جور شده و یک نفر میه او بسیار زیاد چاق است مطلب اگر بگم نهایت زیاد چاق است و که باز در صنف داخل میشه در چوکی جای نمیشه. سیاست که چوکی هست کدام جای بشینه اگر جای نمی باشه در چوکی جای نمیشه بیچاره و نمیتونه که بشینه. این قسم اینجا پارتیشن که جور شده پارتیشن که هست و نمیتونه یا پروسس نمیتونه که کدام پارتیشن برشان allocate شوه. اوکی پس از او که هست یک دویم بی پروسس میم و دویم بی پروسس که هست مثلا نمیجه جای میگیره یک دیگه دویم بی میه مطلب دیگه هیچ نامد خوی دویم بی جا آمد جای گرفت. سه هست مطلب ای که هست ایجا چی شد کنزیوم شد. ایجا چی شده کنزیوم شد. نو دیگه ایست که شما در نمیجا وقتی که شما دویم بی آوردین این یوتیلایز شد. مشکل دیگه ای است که دی یک پروسس از او ترمینیت میشه. پروسس چی میشه؟ ترمینیت میشه. مثلا اینمی پروسس از ترمینیت چی است؟ او کلوز میشه، او از بین میره. مثلا این پروسس که است ای از بین رفت. صحیح است؟ ما این را پاک کردیم. از بین رفتن مراد چی است؟ از بین رفتن مراد است که کلوز کرد یوزر اگه کلوز بکنه خب از ریم پس میره یا نمیره؟ میره نی؟ از ریم میره. مثلا نمیجا جای چی است فارغ است. اینا ما شما چی میگیم؟ هول میگیم برشان. چی برشان میگیم؟ هول. اینجا چند ام بی اسپیس پیش ما شما هست؟ 4 ام بی اسپیس است اینجا. سه است این 4 ام بی اسلات. این پروگرام که هست این پروگرام هم چی شد؟ ترمینیت شد مطلب یوزری را کلوز کرد. 2 ام بی اسپیس اینجا هست و اینجا چند است؟ 2 ام بی اسپیس است. اینجا است. نو یک پروگرام نو میایا نو که کدام پروگرام میایا او 8 ام بی سایز داره. یک پروسس است مثلا 8 ام بی سایز که پروسس داره. اینمی پروسس که 8 ام بی است ای باید رن شوه. خب شما ببینید پیش شما 4 ام بی اسپیس اینجا هست 2 ام بی اسپیس اینجا هست و 2 ام بی اسپیس اینجا هست. توتال پیش شما چند ام بی 8 ام بی اسپیس شما دارین یا ندارین؟ دارین. 4 جمع 2 6 جمع 8 منتها ما شما 8 ام بی اسپیس داریم خود اینمی 8 ام بی کانتیگیوس نیست مطلب در یک جای نیست. 4 ام بی اینجا هست 2 ام بی اینجا هست 2 ام بی. You cannot run this process as well. این پروسس شما نمیتونید که رن کنید به خاطر ازی که you cannot split the process. شما نمیتونید که پروسس چی کنید. این ببینید شما ما گفتیم که spanning is not allowed. این پروسس چی تقسیم نمیشه. وقتی که تقسیم نمیشه و نمیتونید که شما رن کنید چون جای در یک جای نیست. اینمی 8 ام بی اسپیس فری در یک جای در ریم سلات فری سلات اینجا نیست. So you cannot run this program. Anyway, however, I have a free space of 8 MB, but this 8 MB is not in one place. این مشکل که شما 8 MB space شما دارین منتها در یک جای نیست still شما نمیتونید که رن بکنین. ایرا میگه external fragmentation. ایرا چی میگه؟ پوینت سیم چی است؟ external fragmentation. External fragmentation چی میگه؟ Some of the available space is enough but it is not contiguous. Some of the available مطلب یہ است کہ 4 MB 2 MB 6 MB 2 MB 8 MB ممتع نمی 8 MB در یک جای نیست. اگر در یک جای نمی باشه you cannot run it. شما نمیتونین که از چی بکنین استفاده بکنین. صحیح است؟ اوکی. نو دیگه یک مشکل پیش که internal fragmentation است که space waste میشه. اگر سایز پروسس کم باشه سلات کلان باشه مثلا این نمیشه مثال اگر 2 MB یک پروسس بیاید
Sasa doing the process bia ina mija for doing the waste misha na misha ira mega internal fragmentation limitation in the size of process ira mega aga masalan ek process 8 MB mi basha 8 MB process ke asta uchi misha kushumana mitanin kiran bukulin bibini nimija ek sara dai slatam ke asta ranna misha gai por basha we will make a limitation in the size of the process. So these are the disadvantages, or you can say these are the limitation in the fixed partition of memory. For external fragmentation you have some of the available space is enough, but it is not contiguous. मतलब ये कि शुमा मसलन अगर ये बगुल मिसाल ऐसे बिगड़ी शुमा 8 MB एक processes इनमें 8 MB process में कोई के रन शवा शुमा मस इनमें स्लॉटम फ्रीदारिन 4 MB चल मिशा 8 MB चल मिशा 12 शुमा 16 MB space दारिन سياسة ممكن 16 MB space كيسا وده एक slot نيس. Still you cannot run this. إذا تميجا external fragmentation. إذا تميجا external fragmentation version ميجا. وديكي يستا maximum program كده يرن ميشا 5 تا program ده يرن ميشا كل شان 4 MB باشا يا 4 تا كم باشا. دنيميجن كيسا یک slot 2 3 4 5 تا program ده يرن ميشا. as 5 تا زد program at the same time run نميشا. يجي एक limitation دیگه داره که این میره ما شما چی میگیم؟ میره ما شما میگیم که limitation in the degree of multi programming. سیاست ایره چی میگه؟ چهارم پوینتی است که limitation in the degree of multi programming. یک مشکلی دیگه است که limited مطلب یہ است که you cannot run as many program as you want. You can only run 5 processes or 5 programs at the same time. So this was about fixed partition. either bare fixed partition بود که ما شما صحبت کردیم که اصل این ریم است کل پروگرامر که از هارد لود میشه ایده ریم لود میشه و در تاپ ریم چی می باشه اپراتینگ سیستم می باشه ما براتون در کلاس گذشته هم گفتیم که اپراتینگ سیستم که است همون پارت اپراتینگ سیستم رن میشه که اون نیاز بری یوزر باشه که از اون استفاده کنه مثلا ریستارت که است این بریم که کدام کد نمیشه شده با پروسسور که نمیشه شده با هارد دیسک که نمیشه شده ریستارت که فرست تایم به یوزر چی میشه ویزیبل میشه ایران میشه مطلب یکم پارت اپراتینگ سیستم چی میشه و ایجا لود میشه در ریم ممتا مشکلی هست که در فیکس پارتیشن که در ریم پیش از پیش پارتیشن جور میشه پس از اون پروگرام لود میشه شاید که سایز یک پروگرام زیاد باشه بازو در پارتیشن نمیاد شاید که سایز یک پروگرام کم می باشه بازو در اون پارتیشن که میاد سپیس ویست میشه سیاسا و دیگه است که شاید که پیش شما جایم باشه مثلا سلاټم خالی می باشه ممتا اون سلاټ که است در یک جای نیست سیاسا در یک جایی که نمی باشه ستیل باز شما نمیتونین که او را چی بکنین او پروسس رن بکنین سیاسا مثلا یگان تا یک قسم می باشه که ما شما در بس میریم در یک جای باز در بس که است بالا میشیم 2 رفیقا باشه و اونا میگه که ما مثلا یک جای میریم و بس که میبینه 2 سیت خالی است یک سیت که است مثلا سیت اول است با یک نفر جای یک نفر که است در سیت مثلا پنجم است بعضی 2 نفر میگه که والا ما خونه میریم چون ما یک جای میشینیم بعضی چی میکنه پس میره از موتور تا میشه میگه نیم ما یک جای میریم او هم قسم مثال یک هست که مثلا می پروگرام هم که است پروسس او تقسیم نمیشه خلاص اگر یک سلاٹ اینقدر سپیس بود که او این پروسس رو جای بجای شوه it is okay otherwise this process cannot be run خب ما بازم براتون میگم که این موضوع کمی تکنیکی هست شما ویدیو را 2 دفعه 3 دفعه ببینید و بازم اگر براتون مشکل بود فیکس پارتیشن انشالله وریبل پارتیشن ما شما باز در نیکست لکچر میخوانیم اگر هر مشکل بود در این تاپیک شما میشه که پرسان بکنین و برای ما اموجا کامنت بانین مسیج بکنین ممتا در تاپیک خود آگاه بکنین بخاطر از پس از ما شما وریبل پارتیشن میخوانیم و اون بسیار اهم تاپیک است از او کده باز شاید ما شما بخیر پیجینگ شروع کنیم که امروز ما شما اپراتینگ سیستم یک چیز که زیادیم نره اینمی سکیم یا میکانیزم که یوز میشد ای تقریبا در 1965 or 70 در این وقت چی میشد یوز میشد در وقت که کمپیوترها می بود آره که هست از این میتود استفاده نمیشه انشالله پس از ما شما وریبل پارتیشن که در 1980 استفاده میشد
او را براتان کار میکنیم و در آخر که هست باز ما شما اون متد یوز میکنیم که فعلا در کامپیوتر ما شما که کدام اپراتینگ سیستم یوز میکنیم در او را پیجینگ میگه که پیجینگ چه رقم کار میکنه. مطلب تاپیکای هم تکنیکی تاپیکا هستن. شما هم کوشش بکنین که چندین دفعه ویدیو را ببینین و مو کتاب رفرنس که براتان دادیم دو بسیار خوبی تشریح شده. مو اپراتینگ سیستم کانسپت که سیلور چارت و گیگنی نوشته که در گلوین و گیگنی the reference book for this subject. I request you guys to go through that chapter. The chapter برین شما او رو بخوانین و مو چپتر که ما براتان شارت نوت جور کردیم او رو کمی بخوانین ان شاء الله تاپیک یادتان میشه. امروز میخواد بس هستم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.